करती हूँ ऐसी शख्सियत को जो मुनफरिद अंदाज़ बयान में अपनी मिसाल आप दे। कलाम शायर बाजुबान शायर पेश करने को तशरीफ लाती हैं शोबा फारसी नमल की सीनियर उस्ताद साहिब मजमुआ शायरा मोहतरमा डॉक्टर रज़िया अकबर साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलाही फज़ल तो रा किराम नीस्त व शुक्र तो रा ज़बान। इलाही हमें कस می‌خواهند که در تو نگرند و من می‌خواهم که تو در من نگری. سلام و ادب فراوان به خدمت حضار گرامی. اجازه بفرمایید که اول به خدمت شما نعت حضرت فاطمه الزهرا رو تقدیم کنم. سرچشمه عفت و یقین از فاطمه، راهنمای بهشت برین از فاطمه، پرورده قهرمان دین از فاطمه، حافظ دین مبین از فاطمه، آبروی زنان عالم ز اوست، زینت بهشت خرم از فاطمه، بود رازدار و دلدار پدر همه وقت، جگر پاره رسول خدا از فاطمه. گرچه عالم ملکوتی بود در اختیارش، گرچه عالم ملکوتی بود در اختیارش، خدمت گزار حیدر قرار بود فاطمه. ای زنان که به تقلید غرب اسیری، عفت اسلامی را از فاطمه یاد بگیرید. متشکرم. شب زایش نور و روشنایی را به شما و همه ایرانی ها تبریک میگویم. وقتی پاییز برای درختان لالایی میخواند، برگهای سبز که تا چند روز پیش محکم به شاخه‌های درختان چسبیده بودند، کم کم درختان سبز را رها می کنند و مثل سکه های زمین به آغوش خاک برمی گردند. بالاخره آن شب فرا می رسد که شب آخر پاییز و شب اول زمستان است. شب زایش نور و روشنایی، شبی که خورشید بر ظلمت پیروز شد. مردم از باستان طولانی ترین شب سال را جشن میگیرند. گرد هم جمع شده شب را با خوردن، نوشیدن، شادی و پایکوبی و گفتگو به سر میبرند. خوانهای ویژه، یعنی این شما مشاهده می‌فرمایید، سفره ها و خوانهای ویژه گسترده می شود، با میوه های تازه فصل آراسته می شود. در این شب فال می گیرند. از دیوان حافظ همه شما می دانید که ایرانی ها فال می گیرند، ما هم فال می گیریم، در این شب هم فال می گیرند. جشن یلدا شب چله با سیپیدی سحر به
اختتام می‌رسد. مجددا این شب را به همه ایرانیان تبریک میگویم. من راجع به این شب شعری سرودم، امیدوارم که مورد پسند همه شما قرار بگیرد. ای شب چله، ای شب چله، شب شادی و سرور است. همه جا رقص و سرور است. خورشید خندید و بر ظلمت پیروز شد. خورشید خندید و بر ظلمت پیروز شد. زندگی ز رنگ انار رنگین شد. با آمدت ذره ذره درخشید. این گرد همایی رونقی به زندگی بخشید. شب چله پاییز را کرد ودا. شب چله پاییز را کرد ودا. ز آمدن زمستان کرد اطلاع. ای یار نازنینم به قول خود وفا کن. ای یار نازنینم به قول خود وفا کن. در خانه مرا با عشق و محبت وا کن. زندگی بی تو برایم شب یلداست. زندگی بی تو برایم شب یلداست. بیا زندگی از سر گیریم شب یلداست. با هم بودن محبت ورزیدن از یلدا. با هم بودن محبت ورزیدن از یلدا. ز انار و هندوانه سفره آراستن از یلدا. متشکرم، خیلی ممنون.